عشق داداش، هنوزم صدام به گوشت نمیرسه. تو میتونی با یه لایک و ساب زیبا سکوت این تنهایی رو بشکنی و ثابت کنی که هنوز امید برای تولید محتوا هست. این همراهی و حمایت شماست که به من قدرت ادامه دادن رو میده. لطفاً ازت خواهش میکنم با یه لایک و ساب دل منو شاد کن. کجا و کی با کیا و چطوری اما تهش نمیگیم حیف اینو قول میدم به نزدیک دوره هست مریض شدم و حرفایی هست که نمیشه تعریف کنم. گفتم اکی ما هر دوایی تجویز کنن و من با کلماتم قصه تمهید شدم. خیلی وقت تو عذاب نوشتم وقتی پریدم تو آب شفا گرفتم. میدونم چطور بذارم کار و نفرت مرگ و طلسم با واژه بشکنم. جز کلمه ها هیچ نیست وقتی ریت نیست که نزدیک شیم. وقتی فشار کار میذاری گیچی رفیقا رو میذاری کنار و درویشی. وقتی دلت تنگ میشه واسه ویسکی لیوانو پر میکنی پای نیستی. هرچی خودتو میکردی دیونی و جاشو گرفت و کوه نفرین ریخت. من مردم و نباید باشم بگو فرشته ها اینجا بودن شفا منو دادن. شاید عشق اون روزایی که زمانمو ساختم بگو منو پرسم و توانمو دارم. به سازم نمیگشتم بعد کارم فهمیدم اونی که اسمشو نزدن همه کار است. درسته ندارم اون چیزا که همه دارم ولی این چیزایی که دارم و اون همه ندارم. بخمارت کردم و تو سوزن سعادت اجازه یه موندن تو دوزخو ندارم. واسه همینجا که هستیم برده روحم و ترانم. هر جا بگردی ببینی خونم و خراب است. خیلی بیشتر از جریمه‌ام دادم داستانای تخمی حقیقت دارن. با اینکه تو تاریکی فریبم دادم ولی گهگاهی رد میشم از این پروازم. می‌نویسم حتی اگه نبینم کاغذ تا بفهمم چرا اینا غریبم با هم. شاید هر روز با کسی دست دادم اون کسی هیچ کسی نبود به جز اعمالم. چطور بگم چطور رد دادم وقتی هر چیزی که میبینم به کل افسانه است. اگه خوب نمیدونی دربارم یه پرندم که رو پرت کولم دادم. مردی تو سب داشته باش